سلام، به همدیگی خوش اومدین. امروز میخوام فسنجون با گوش قلقلی درست کنم. فسنجون رو تو هر شهری یه مدل میپزن. یکی ترش میخوره، یکی ملس میخوره، یکی شیرین میخوره. با مرغ درست میکنن، با گوش درست میکنن. تو هر شهری یه مدله. برای من حتما تو کامنت ها بنویسین که تو شهر شما چجوری درستش میکنن. برام خیلی جالبه که بدونم. من خودم معمولا با فیله مرغ از همه بیشتر دوست دارم و اینکه دوست دارم یه ذره طعم ملس داشته باشه. حالا امروز میخوام با گوش قلقلی درست کنم. هم خودم خیلی وقت نخوردم، هوس کردم، خیلی خوشمزه است. بریم با هم درستش کنیم. خب برای درست کردنش اول از همه من یه دونه پیاز نسبتا متوسط رو پوستش رو میکنم. درست کردن فسنجون برای اینکه روغن بندازه، چون مهمترین نکته فسنجون اینه که خوب روغن بندازه. چند تا نکته داره که من حین کار حتما بهتون میگم این نکات رو رعایت کنین. فسنجونتون به قول معروف یه وجب روغن روش میفته. اینو من پوست کندم، یه آب میزنم و اینکه باید رندش کنم. خب من از رنده ریز استفاده میکنم چون اصلا نمیخوام پیاز توی فسنجون معلوم بشه. من میخوام فسنجون رو توی قابلمه استیل درست کنم. اول قابلمه استیل رو میذارم روی حرارت تا حسابی داغ بشه و بهش روغن اضافه میکنم و پیازامم اضافه میکنم. پیاز رو فقط به اندازه‌ای تفت میدم که آبش تبخیر شه و یکم از اون حالت خامی در بیاد. مرحله بعد گردوها رو میریزم تو میکسر رو خورد میکنم. من گردو رو حسابی ریز ریز میکنم. گردو تا این مرحله که ریز شد به پیازی که کمی تفت داده شده بود اضافه میکنم و یه قاشق رب انار هم بهش اضافه میکنم و این مخلوط روی گاز باید یه خورده حرارت ببینه و تفت داده بشه. مدام باید هم بزنید تا نسوزه و ته نگیره. اینجا ما قراره اولین شوک رو به فسنجونمون بدیم. چطوری؟ وقتی گردو و رب انار همراه همدیگه حرارت میبینن و داغ میشن و شما بلافاصله بعدش آب سرد بهش اضافه میکنید، این میشه شوک اول برای گردو که هم تحت تاثیر یه ماده اسیدی بوده، حرارت دیده و آب سرد اون شوک بهش وارد میشه و باعث میشه که روغن آزاد کنه. آب سرد رو که اضافه کردم به همراه نمک و فلفل میذارم روی حرارت تا یه ذره به قل بیفته و روغن آزاد کنه. حرارت باید کم باشه. تو این فاصله میرم که گوش قلقلیامو درست کنم. گوش چرخ کرده رو با پیاز رنده شده و نمک و فلفل خوب مخلوط میکنم و ورز میدم. بعد گلوله های ازش به اندازه گردو درست میکنم و همه رو میذارم توی بشقاب. در نهایت روش یه کیسه میکشم و میذارم یخچال یه خورده استراحت کنه و طعم‌ها به خورده همدیگه بره. تقریبا نیم ساعت از جوشیدن فسنجون روی حرارت که گذشت و یکم روغن انداخت، من یه لیوان آب یخ بهش اضافه میکنم تا هم میزان آبش بالانس بشه، همین که اون یخ شوک دوم رو بهش بده. توی این فاصله برنجم هم میذارم که بپزه. من برنج رو همیشه به صورت کته درست میکنم و معمولا روغن نمیزنم و خیلی هم خوب میشه، ولی حالا برای ویدیو من این سری یه ذره روغنم زدم. به صورت کته درست میکنم. آبش که تقریبا خوش شد اینجوری توی یه دونه بشقاب خالی میکنم و تهدیگ میزنم. حالا تهدیگتون رو میتونید با هر چی که دوست دارید بزنید، زعفرون، نون، سیب زمینی، هر چی که دوست دارید. من یه ذره زردچوبه خیلی کم فقط برای رنگش و دارچین و مخلوط کردم با روغن و نون گذاشتم. بعدم برنج رو اضافه میکنم و یه چند تا سوراخ ایجاد میکنم تا قشنگ دم بکشه. فقط فسنجون رو نگاه کن که بعد حدوداً 1 ساعت چقدر روغن انداخته. یکم هم زدم تا ببینم ته نگرفته باشه یا نه و درش رو دوباره به صورت نیمه باز گذاشتم. بعد از 2 ساعت قل زدن روی حرارت خیلی کم، شوک سوم رو بهش دادم. چند تا تیکه یخ دیگه بهش اضافه کردم و درش رو دوباره به صورت نیمه باز بستم تا روغن نهاییش هم پس بده. حالا هواپز رو گذاشتم پیش گرمایش بشه تا گوش قلقلیا رو اضافه کنم
میکنه که کامل توی هواپس سرخ بشه. بعد از سرخ شدن گوش قلقلیا رو به فسنجونم اضافه میکنم. تا اینجای ویدیو اگه آموزش رو دوست داشتی یادت نره کانال رو سابسکرایب کنی و به دوستاتم معرفی کنی. خیلی خوشحالم میکنی. یادت باشه بین زمان پخت گوش قلقلیا رو یه زیر و روی بکن تا همه سمتش کامل سرخ بشه. به به چه روغنی انداخته فسنجونمون. حالا گوش قلقلیایی که سرخ شده رو به فسنجون اضافه میکنم و مجددا درش رو به صورت نیمه باز میذارم. یه 20 دقیقه نیم ساعت دیگه بمونه کافیه و فسنجونمون حاضره. بله بریم که فسنجون رو توی ظرف سرو بکشیم. من کاری که همیشه مامانم میکرد، مخصوصا مواقعی که مهمون برامون میومد، روغن روی فسنجون رو جدا میکرد و توی دونه کاسه میریخت و فسنجون رو که توی ظرف سرو ریخت در نهایت اون روغن رو روی فسنجون میریخت. و نگم برات چه صحنه دلپذیری بود برای من، چون من عاشق فسنجونم. این روغن رو میریزم روش. میذارم همین. یه ذره سوخته. این ورش خوبه. عاشق فسنجونم. بچه تعدیکمو یه 5 دقیقه برنجمو خاموش کردم و تعدیکم یه ذره نرم شد، در صورت که من نمیخواستم بخورم. وای حالا فسنجونا تو شهرهای مختلف کاملا متفاوته. مثلا خیلیا توی رشت که میدونم حتی اگه اشتباه نکنم آب قوره یا آب نارنج میریزن و رنگش برای بعضی جاها روشن‌تره، برای بعضی جاها تیره تره، ولی من اینجوری دوست دارم. داغه. چشام اشک افتاد. پیاز. خب اینم از فسنجون با گوش قلقلی. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایک کن و نظرتو برام بنویس. اگه کانال رو هم سابسکرایب نداری یادت نره حتما سابسکرایب کن، چون کلی دستور خوشمزه دیگه تو راهه. خوشحال میشم همدیگی رو به دوستاتم پیشنهادش کنی.